حنا بیا دیگه، داره دیر میشه. بریم دیگه، من حاضرم. چی شده؟ خیلی زیبا شدی. زیبا بودم، ولی تو ازم تعریف نمی کردی. دیگه اینجوری هم نیست. بی خیال. بریم؟ آره بریم، ولی کیف ست پیدا نکردم. سلام، خوش اومدید. لطفاً تشریف داشته باشین، آقا الان میان. باشه. چه خونه خوشگلیه ماشاءالله. باغچه از اینجا دید داره. سلام پسر، چطوری؟ سلام. چطوری؟ خوشحال شدم دیدمت. منم همینطور. خوش اومدین. سلام، ممنون. لطفاً بفرمایید. چه خبره؟ چی شد تصمیم گرفتی از آمریکا برگردی؟ داداش از زندگی اونجا خسته شده بودم، گفتم برگردم پاکستان دیگه. بابام که اصلا از این تصمیم راضی نبود، ولی تو که میدونی من به حرف کسی گوش نمیدم. دقیقاً. ازدواج کردی یا میخوای واسه همیشه مجرد بمونی؟ فعلا که مجردم، ولی به فکرش هستم. ولی باید به تو آفرین گفت. دیر ازدواج کردی ولی همسر خیلی خوبی پیدا کردی. منظورم اینه که زوج زیبایی به نظر میرسیم. ممنونم داداش. حالا تو هم واسه عروسی خودتو آماده کن. من که کاملا آماده ام، ولی کو دختر خوب؟ کاری نداره که دختر خوبو زن داداشت پیدا میکنه، مگه نه؟ آره زن داداش، شما باید این کارو برام انجام بدین. فقط این که یه دختر خوب مثل خودتون برای منم پیدا کنین لطفاً. آخه من چطوری پیدا کنم؟ من که نمیدونم شما چه جور دختری دوست دارین. زن داداش، من توقع زیادی ندارم، فقط یه دختر خوب از یه خانواده نجیب باشه، همین. یه تجربه بد توی زندگی کافیه که با آدم درس عبرت بده. خدا رو شکر، مثل که عاقل شدی. آره داداش شدم. بی خیال، الان شام بخوریم، حرف که همیشه هست. چی میگین؟ حتما. شازیه؟ شازیه؟ بله آقا. غذا رو حاضر کن. چشم.